متوجه چیز باش. آره ببین برده اون بالا من اونجا باش. ناکو؟ آره داره بازی میکنه، باید چالش میکنه. مثل که چالش نمیکنه. میکنه؟ آره بگیرش خودشه. خب شما باید کم کم برید پایین. آره بزرگم است، بزرگم است. ماشاءالله. برو پایین تر که بتونی بیاری بالاش. با دستت بگیر که یه وقت نجه. آره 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 جیگر منه گرفتی؟ آره آره این چند سالشه؟ خوشگله. آخه چرا همین کرمم نخورده. آره کم ماشاءالله محکم بگیرش. خودشه؟ آره آره خودش. آره به اینا میگن والای. آره این دختر خاله قزلالا. بیا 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 مواظب باش. بگیر گرفتم. خوبه؟ عجب با کون رفتیم زمین. ایستگر تو گل من. خوبه بیا خب کجا قاتل ها. آره همونجا خوبه کن. آره خیلی البته اینو به پا. البته آره گرفتم. خب خیلی هم ممنون. خوشگلیه ها. چه ماهیچه‌ای داره ببین اینجا شو. ماشاءالله خوشمزه. خب من اوکی گل مکدونالد باید بگذاریم تا به دامپان برسیم. گل مکدونالد از روی رودخانه ساسکاچوان شمالی رد میشه. وسط ادمونتون رد میشه. قسمت عظیمی از رودخانه آلبرتا رو این رودخانه مارپیچ گرفته. از جمله شهر ادمونتون رو البته ما گره نداریم. رودخانه ساسکاچوان بود که ادمونتون رو آباد کرد. مثل دیگه شهرهای عمده کانادا نزدیک رودخانه برای حمل و نقل چوب‌های جنگل‌ها منم اغلب این رودخانه‌ها را طی کردم و راهن‌ها مواجه شدم. هتل مکدونالد قدیمی ترین هتل که حدود 110 سال عمرش میشه. و مربوط به کارمندان عالی رتبه راه آهن بوده که اینجا اقامت می‌گزیدند.
من در اینجا خداحافظی میکنم. Vai, Palma! Gives a driving range a few times this year, but never got moved around so much at the time. Did you try the club? Yeah, so I had them with me for the first time امتحانی. before we went out east. سلام علیکم. سلام. حالتون خوبه؟ احساستون راجع به امشب چطوره؟ بسیار عالی. بسیار عالی. محول گرم و صمیمی محول گرم بله دوستان در کنار فوشنگ. She's lefty, she tried. Everything is به دوستان reversed. ایشون هم که نمیخوان اکسشون گرفته بشه. بله خب خانم دکتر منیره. بله اینم که Some of the courses are so nice. There's so many in Alaska. I love it. Every time we move somewhere, I just You remember Game Boy, Nintendo, اون دسته خب؟ چه برفی آمد امروز 26 اکتبر. لوسی هم که اینجاست. یلدو هم که اینجاست. سی های. دی. این پسر هم که اینجاست. Thank you. Very good. Interesting. اینم درخت لیموشونه. از این نگرفتم. لیموش دیگه لیموش رو ریختین تو سو. Baby bitties. گیر کرده تو جعبه نمیخواد بیاد. بودو بیا. Lucy Lou is home. بودوها